توی این راهروها میشه تاریخ رو تنفس کرد. اینجا موزه متروپولیتن نیویورکه، بخش خاور نزدیک. آثار هنری خیلی زیادی از تمدن باستان ایران اینجا نگهداری میشه. اطلاعات زیادی هم در مورد این آثار جمع‌آوری و دسته‌بندی شده. اما این فقط بخشی از معمای 40 تکه تاریخ این سرزمینه. در این شهر مردی زندگی میکنه که بیشتر از 30 ساله تمام تلاش خودش رو وقف دادن تصویری کامل از این تمدن پربار و حیرت آور کرده. نیویورک، شهر آسمان خراش‌ها، شهر زرق و برق و کسب و کار. اما من برای دیدن مردی به این شهر آمدم که در میانه این همه جنب و جوش به تاریخ ایران نقب میزند. در این گوشه آرام و خلوت از نیویورک، در ساختمانی بی‌نشان و بی‌نشانه، بیش از 30 سال است که بزرگترین دانشنامه تاریخ و فرهنگ ایران زندگی می کند و قد می کشد. اینجا دفتر مطالعات ایران در دانشگاه کلمبیا است. به دیدار احسان یارشاتر می رویم، بنیانگذار دائره المعارف ایرانیکا. سلام دکتر یارشاتر. خیلی خوش. روز شما بخیر. خیلی متشکرم. قربان شما. منم بفرمایید. خیلی ممنونم. بفرمایید عباسمان جی، خواهش می‌کنم بفرمایید بنشینید. خیلی متشکرم. اینجا دفتر بنده. بله بله. تمام کنم. متشکرم. چند ساله در این دفتر هستید؟ بیش از 40 سالی که ما در این دفتر هستیم. یعنی در این عمارت هستیم. اینجا دفتر خود بنده است. همکاران هم در اتاق‌های دیگه هستن. و پایین یک اتاق بزرگی است که ادیتورهای ما اونجا می‌نشینن. برای کار عظیمی که شما میکنید دفتر کوچکی نیست؟ خب اول ما این دفتر رو به ما دادند، دانشگاه داد. بعد که قدی جامون تنگ شد یک آپارتمان دیگری هم باز به ما دادن. ولی خب در طی سالها کار ما دوستانه پیدا کرده و هنوز هم جامون فوق العاده تنگه و امیدواریم که به زودی دانشگاه یک جای اضافی به ما بده. تا کنون 13 جلد آن از چاپ در آمده و پیش بینی می شود که تا به حرف آخر الفبای انگلیسی برسد 40 جلد خواهد شد. چند سالی است که نسخه اینترنتی دانشنامه هم راه افتاده است. 40 سال است که احسان یارشاتر بدون احساس خستگی کار می کند. حتی به رغم بیماری لغوه که از دستهایش شروع شده، در چند سال گذشته پیشروی کرده و حالا به تارهای صوتیش هم رسیده. بدون اینکه درست متوجه بشم یک دفعه میشه ساعت 1:30 بعد از اون. بعد میرم نهار میخورم. نهار خوردن منم یک کمی بیشتر از معمول طول میکشه. علتش این رعشه است که من در دستم دارم. در فضایی تنگ و تو در تو که دیوارهایش را کتاب پوشانده، ویراستاران ایرانیکا مشغول کارند. مؤلفان مقاله های ایرانیکا را که از پژوهشگران طراز اول تاریخ و فرهنگ ایرانند، خود احسان یارشاتر با تیزبینی و وسواس علمیش برگزیده است. آپارتمان مسکونی یارشاتر چند قدم بیشتر با محل کارش فاصله ندارد، اما سنگینی کار حتی به او فرصت تماشای تلویزیون را هم نمی‌دهد. اون تلویزیون معروف شما در این اتاق، تلویزیونی که هرگز روشن نشده؟ بله، تلویزیونی که خرید شده ولی هیچ وقت مصرف نشده. اینه؟ بله. داستانش چیه؟ میدونستم که من فرصت برای تماشای برنامه‌های تلویزیون، ولی چون عده‌ای از دوستان ما برای من CD و DVD و اینا میفرستن، گفتم اگه لازم باشه یک چیز داشته. ولی متاسفانه این هم
میفرستن ولی من فرصت دیدن و شنیدنشو ندارید. خب حالا ببینیم که تلویزیونتون چی داره، اگر روشنش بکنیم چیز بله شاید شما قابلی داره که روشن تماشا بکنید. خب این روشن و امیدوارم روشن بشه. کانال 1 و بله برفک پخش میکنه. کانال های دیگر رو ببینیم. ظاهرا اصلا وصل نشده آنتنش فکر میکنم. یارشاتر در سال 1298 در همدان به دنیا آمد و در 5 سالگی همراه خانواده‌اش به کرمانشاه رفت. احسان کوچک خیلی زود هم مادر و هم پدرش را از دست داد. خاطره مادر جای ویژه‌ای در دلش دارد. گنجیش 7 بچه میذاره، یکیش بلبل در میاد و میگفتن مادر من اون بلبله، چون هم خوش‌هیکل بود و شکیل بود و عرض کنم صدای بسیار خوبی داشت و نی هم میزد. احسان با عمویش در تهران بزرگ شد. بعد از به پایان رساندن دبیرستان به دانشسرای عالی رفت و ادبیات فارسی خواند تا پایان دوره دکتری. رساله دکتریش نظریه‌ای انقلابی و جدل‌انگیز را مطرح می‌کرد. اینکه معشوق در ادبیات فارسی نمی‌تواند زن باشد. اشعاری هست که داد میزنه که این مربوط به یه جوانی چرا حافظ پیرهن چاک و غزل خوان صراحی در دست. حالا شما اینو مجسم کنی میتونه زن باشه؟ پیداست جوونی مست کرده، بطری شرابش هم دسته، داره غزل میخونه و مسخرگی میکنه. در همان سالها اشارات و تنبیهات ابن سینا و 5 رساله دیگر را به فارسی ترجمه کرد. اما در سرش نه هوای فلسفه که سودای مطالعه زبانها و ادبیات باستانی ایران را داشت. این شور را ابراهیم پورداوود در سرش انداخته بود. پورداوود تحصیلات دانشگاهی نکرده بود و هم دلیلم نمیدونه چطوری باید درس بده، ولی تمام اوستا را با توضیحات کافی و شافی ترجمه کرده بود. سر کلاس که می آمد اول فوق‌العاده جنتلمن بود، یک لهجه رشتی هم داشت، از شوخی اینها هم بدی نبود. بورسی برای ادامه تحصیل در زمینه تعلیم و تربیت از شورای فرهنگی بریتانیا در تهران گرفت. اما به لندن که رسید نزد والتر هنینگ استاد زبانهای باستانی ایران رفت. یک نابغه بود هنینگ، اصلا مقالاتش هیچ آدمیست که کهنه نمیشه، اینقدر که دانشمند عمیق و دقیق. من اوستایی میخوندم پیش هنینگ و پیش مری بویس که بعدها شد شاید بزرگترین عالم مذهب زرتشتی. او هم چیز به من درس میداد، زبان پهلوی درس میداد. در لندن عشقی که اول آسان نموده بود یارشاتر را به مشکل انداخت. حالا چه کتابی انتخاب کرده بود؟ یک کتابی بود به زبان آلمانی، متن پهلوی رو به خط عبری اون وقت می نوشتم، ترجمهش به آلمانی. من نه آلمانی نیستم، نه خط عبری می‌دونستم، نه پهلوی می‌دونستم. این معادله 3 مجهولی بوده. فوری رفتم کلاس آلمانی اسم نوشتم، کلاس انگلیسی اسم نوشتم. یکی تو سر خودم، یک تو سر این کتاب. یک سردرد و چشم دردی پیدا کردم.
سرانجام پس از گرفتن فوق لیسانس در سال 1332 موضوع رساله دکتریش را انتخاب کرد. این رساله هم که دنباله مطالعات هنینگ بود، نظریه انقلابی را مطرح می کرد. اینکه زبان قدیم مردم آذربایجان نه ترکی که زبانی معروف به تاتی بوده. رساله ما راجع به زبان تاتی جنوبی نوشتم که مربوط به اون دهات اطراف قزوین 5-6 تا لهجه است که دستور زبانیشو نوشتم. در بازگشت به ایران به تدریس زبانهای باستانی ایران پرداخت، زبان کتیبه‌های داریوش و خشایارشا. در همین هنگام دانشگاه کلمبیای نیویورک از او دعوت به تدریس کرد. یارشاتر به دعوت دانشگاه کلمبیا پاسخ مثبت داد و به نیویورک رفت. ماندنش 1 سال دیگر تمدید شد تا آنکه به تهران برگشت. استاد محبوبش پور داوود بازنشسته شده بود و یارشاتر به جای او نشست. اما کلمبیا باز صدایش میکرد. اون وقت دانشگاه کلمبیا من دعوت کردن که بیام این کرسی رو تصدی کنم و ایرانی شناسی رو توسعه بدم. در تهران یارشاتر با انرژی بیپایانش و شوق سیری ناپذیرش به آشنا کردن ایرانیان با فرهنگ و دانش جهان مشغله‌های فراوان دیگری برای خودش درست کرده بود. از جمله تأسیس بنگاه ترجمه و نشر کتاب که آثار معتبر ادبیات جهان در آن به فارسی برگردانده میشد و همینطور انتشار فصلنامه راهنمای کتاب. این فهرست انتشارات بنگاه ترجمه و نشر کتاب چاپ 1350. نامهای بعضی از ادبایی که کارهاشون به فارسی ترجمه شده در این بنگاه: شیلر، بالزاک، تورگنیف، شکسپیر، گوته، اسکار وایلد، ویکتور هوگو، سوفوکل، استاندال و فهرست بسیار دور و درازی است. احسان یارشاتر از نخستین نسل استادان نوگرا و دانشگاه دیده زبان و ادبیات فارسی بود که راهگشای پیوند دادن ایران به فرهنگ جهانی شدند. نسلی که پرویز ناطل خانلری، محمد معین و عبدالحسین زرینکوب را هم پرورده بود. در همین سالها زنی به زندگی یارشاتر پا گذاشت. زنی به نام لطیفه که خاطره او هم مثل خاطره مادرش هنوز اشک به چشم یارشاتر می آورد و صدای لرزانش را بیشتر می لرزاند. همسر من همسر فوق‌العاده مهربان و نازنین و وفادار، یعنی هیچ صفت خوبی نیست که در او پیدا نمی شد. 1999 که همسر من متاسفانه دچار سرطان شد و فوت کرد. حالا که نیست، کمترین کاری که من میتونم بکنم اینه که گاهی به عکس هاش تماشا بکنم. البته افسوس منو زنده میکنه، ولی در این حال خوشحالم که مثلا چند دقیقه راحت تر بیاد و هست. سرانجام به نیویورک رفت. بعد از مدتی مرکز ایران شناسی را در آنجا بنیاد گذارد. کتابخانه سعید نفیسی را خرید و همراه کتابخانه شخصی خودش به این مرکز بخشید. یارشاتر در آمریکا گام در راهی نهاد که معکوس و در عین حال مکمل تلاش‌هایش در ایران بود، یعنی ترجمه آثار کلاسیک ادبیات ایران به زبان‌های غربی و ژاپنی. از جمله عنوان‌های 50 کتابی که از این مجموعه منتشر شده: دیوان حافظ و خسرو و شیرین به زبان ژاپنی، تاریخ بیهقی و ویسورامین به انگلیسی. بعد نوبت به مجموعه ادبیات مدرن ایران رسید که از جمله آثاری از بزرگ علوی، صادق هدایت و منتخبی از شعر نو ایران را به زبان‌های غربی منتشر کرد. در سال 1353 با کمک 2 میلیون دلاری سازمان برنامه و بودجه کار سنگین تهیه و تدوین ایرانیکا آغاز شد. بعد از انتشار 10 دفتر دانشنامه انقلاب ایران پیش آمد و کارها متوقف شد. یارشاتر اما مصمم به ادامه راه بود.
پشتکار و پافشاری او سرانجام نتیجه داد و بنیاد ملی علوم انسانی آمریکا هزینه ایرانیکا را عهده‌دار شد. نیویورک یک روز دیگر را به شب می‌رساند، اما یارشاتر هنوز مشغول کار است. امشب جلسه هیئت امنای ایرانیکا در یکی از تالارهای دانشگاه کلمبیا برگزار می‌شود. اعضای این هیئت از گوشه و کنار آمریکا و اروپا گرد آمدند. اما این روزها خبرها چندان خوب نیست. در پی بحران اقتصادی جهانی، دانشنامه ایرانیکا که فقط با کمک‌های بنیاد ملی علوم انسانی و اعانه‌های ایرانیان علاقمند سر پا مانده، حالا وضع مالی مناسبی ندارد. جای تأسفه که پروژه‌ای به این عظمت و به این مهمی که هویت فرهنگی ما رو واقعا تشکیل میده و شاید بشه گفت که حافظه جمعی ملت ما رو نمونش هست، نتونسته اونقدر شناخته بشه که از ایرانیانی که در سراسر دنیا هستن و این همه ایرانی که حتی تو خود آمریکا ما نزدیک 1 میلیون ایرانی داریم، کمک‌های حتی خیلی کم هم ما بتونیم دریافت بکنیم. یارشاتر اما از تلاش باز نمی ایستد. هر روز و هر ساعت در پی یافتن منابع تازه برای تأمین هزینه‌های ایرانیکاست. گفتگو در این باره بعد از جلسه هیئت امنا و حتی در جریان مهمانی شام نیز ادامه می‌یابد. فقط اگر 10,000 نفرشون روزی $1 که یه دونه قهوه هم نمیشه به ایرانیکا کمک بکنن، این خودش بالای $3 میلیون در سال خواهد شد و این میتونه تمام مشکلات مالی ایرانیکا رو حل کنه. در 40 سال گذشته یارشاتر بعضی از آثار هنری و عتیقه مجموعه شخصیش را برای تأمین هزینه‌های ایرانیکا به فروش رسانده و برخی از این آثار اکنون در موزه متروپولیتن نیویورک هستند. خب انسایکلوپدی احتیاج به پول داشت. من هم پیش خودم فکر کردم، من این مدتی درس دادم، تحقیق کردم، حقوق گرفتم، این که مجموعه نسبتا خوبی فراهم شد و اینها را آوردم با آمریکا. پیش خودم فکر کردم خب من یه مدتی لذت اینها رو بردم، به قول معروف یک وقت برای جمع کردن، یه وقتم برای خرج کردن. این چیزهای عتیقی که من دارم که البته خیلیش مربوط به هنر اسلامی، مثل کاسه و کوزه زیرخاکی اینجور چیزها و تونگ های مختلف که اینها رو ببرن در لندن حراج کن. اینها مجموعاً نزدیک به 300,000 ببخشید $3 میلیون 3 میلیون $3 میلیون شد. یارشاتر در آستانه 90 سالگی است، در پاییز زندگی. بیماری لغوش هر روز شدت می‌گیرد، اما او با خستگی و نومیدی بیگانه است. می‌داند که کار ایرانیکا به این زودی‌ها به فرجام نمی‌آید. از همین رو سعید امیر ارجمند را برای ادامه کار برگزیده. ایرانیکا به صورت یک نهاد دائمی باید در بیاد، چون همطور که فرمودید کتاب‌های تازه چاپ میشه، کشفیات تازه پیش میاد و بعد بعضی افراد که امروز زنده و ما نمیتونیم شرح حالشون رو منتشر کنیم، بعد که فوت کردن بعد شرح حال اینها رو بنویسیم،
و خیلی از مقالاتی که نوشته میشه با تالیفات تازه، با کشفیات تازه باید که روز آمد بشه به اصطلاح. هیچ دلتون برای ایران تنگ میشه؟ الان از یا علتش اینه که من هیچ وقت خارج از کار ایران نبودم، چون تمام کارهای من با ایران ارتباط داره. بعدم میدونید وطن بیش از اون که خاک و دره و رود و کوه و ساختمان باشه واقعا فرهنگ. برای من به عنوان وطن زبان فارسی، ادبیات فارسی، شعر فارسی و فرهنگ ایران به طور کلی وطن منه و من هیچ وقت دور از این وطن نبودم. فکر میکنید برای اینکه ایرانیکا به انجام برسه چند سال باید عمر کنید؟ من اگه بیش از این عمر رو کنم مثل آقا اون بیت معروف میشم، گفتا که پیر شوی ای پدر بیا نفرین که در لباس دعا کرده ای ببین. نه من الحمدلله عمر شافی و وافی کردم و دیگه هر وقت که به نقطه پایان برسم هیچ ناراضی نیستم. احسان یارشاتر، نماد 70 سال تلاش بیپایان برای شناختن و شناساندن تمدنی عظیم و خیره کننده به جهان. این کار شاید بگم بزرگترین کاری است که من دیدم در مورد هنر، تاریخ، قدمت و سابقه ما ایرانی‌ها بود. از خودگذشتگی و فداکاری خود دکتر یارشاتر که واقعا زندگیش رو روی این برنامه گذاشته، هم از نظر مالی و هم از نظر به اصطلاح وقتش و سلامتیش و زندگیش. و اگر شاهنامه زبان فارسی ما رو زنده کرد بعد از اعراب، یارشاتر هویت ملی ما رو با درست کردن این ایرانی‌ها به وجود آورد. این سمت‌هایی که بهش میدن استاد کاملا غلط. قدرت توانایی، اندیشش، فکرش، تسلطش به تمام قسمت‌های فرهنگی ایران آنچنانی که باید احسان یارشاتر را گفت فقط احسان یارشاتر. والا این تصمیم رو به یک اعتبار در یک حمله جنون من این کار رو پیش گرفتم که در نتیجه الان در آستانه 90 سالگی من ناچارم میبینم خودم رو که روزی بین 8 ساعت و 9 ساعت 365 روز در سال. آخه این جنونی که آدم یه کاری پیش بگیره که اولا به عمر خودش تمام نشه، بعد موجب بشه که بدون مزاحمت روزی 8-9 ساعت کار بکنه. بگذار تا بگریم چون ابر در بهاران، که سنگ ناله خیزد روز وداع ای یاران.